بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعین و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، هدف ما از این برنامه ها است که چگونه ما مسلمانان بتوانیم عقیده خود را در رابطه به خالق آفرینش قوی تر بسازیم، رابطه خود را به خالق این جهان نزدیک تر بسازیم و چگونه بتوانیم زندگی خود را در روشنی دین خداوند حرکت بدهیم. این هدف نهایی از عرض این برنامه ها است. یکی از بزرگترین دلایل وجود خداوند جهان هست. همین جهانی که ما در او زیست داریم و قرآن عظیمشان تقریبا ششم حصهش در رابطه به جهان صحبت می کند که خداوند این جهان را چگونه آفریده است و چگونه و چه نوع مخلوقات در این جهان زندگی می کند. این همش دلالت به عظمت و بزرگی خالق این جهان می کند. پس بر ماست دوستان عزیز که به خداوند ایمان داشته باشیم، ایمان خود قوی بکنیم و رابطه خود را با خالق جهان از طریق طاعت و عبادات نزدیک و نزدیکتر بسازیم. در درس‌های گذشته به یکی از مهمترین مسائلی که مربوط جهان می شد و قرآن کریم هم به او اشاره کرده است، آیه متبرکه است که در سوره الملک خداوند متعال را بیان نموده است. خداوند متعال می فرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. در این آیه متبرکه در جزء اولیش خداوند متعال فرمود که خداوند ذات است که 7 آسمان را طبقه طبقه آفریده است. 7 آسمان به شکل طبقه طبقه آفریده است. اولی است که در اینجا خداوند متعال عدد مشخص ساخت که 7 آسمان است، نه 8 است نه 6 است، بلکه 7 آسمان است. واژه سما یا سماوات هدفش ما شما در زبان فارسی او را آسمان میگوییم و آسمان همون موجودی هست، همون مخلوقی است که بالای سر ما قرار دارد. بالای سر ما قرار دارد. یعنی آسمان قسمی که در زبان عربی هم میگویند که از سمو گرفته شد. سمو به معنای بلندی. پس آسمان همیشه بالا می باشد، زمین پایین هست. دو موضوعی است که 7 آسمانی که در رابطه به مسئله ایمان و عقیده و الفاظ قرآنی ربط میگیرد، همون آسمان است که پیامبر صلی الله علیه و سلم در شب معراج او را دید و در هر آسمان یکی از پیامبرا بود که در اول آسمان آدم علیه السلام بود. این اما 7 آسمان است که ما مسلمانان به وجودی از او ایمان داریم، چرا که خداوند متعال را به صراحتاً برای ما بیان نموده است. ولی ما یک چیزی دیگر هم در رابطه به تفسیر این آیات می افزاییم. در تفسیر این آیات می افزاییم که این هم دلالت به چی می کند؟ به وسعت فهم قرآنی می کند. و یک چیز شما متوجه باشین دوستا همیشه که غلط فهمی نشود، قرآن با علم مخالف نیست بلکه موافق هست. قرآن با علم موافق هست. هر آن چیزی را که انسان به او دسترسی پیدا می کند و او را کشف می کند، او را قرآن کریم تایید می کند. یعنی قرآن خلاف علم نیست بلکه قرآن مؤید علم هست. چرا؟ نقطه اعجازی در چی هست؟ نقطه اعجازی در ایست دوستا که این جهان خداوند آفریده است. خالق جهان خداوند متعال هست، انسان نیست.
پس هر مخلوق خرد و بزرگی که در این جهان است خالقش خداوند متعال هست. ایتون نیست که چیزها نو جور شده یا نو ساخته شده یا نو آفریده شده، بلکه از قدیم الزمان خداوند این مسائل و این چیزها را آفریده. ولی کائنات و مخلوقاتی که در جهان هست دو نوع است. یک نوعش اوست که او را کائنات مرئی میگویند. مرئی به این معنی است که میبینه، هر کس رو میبینه به چشم سر. و یکی مخلوقات و کائنات لامرئی است، یعنی او را نمیبینیم، هست ولیکن ما نمیبینیم، ما از دید او عاجز هستیم، از دید از او عاجز هستیم. مثلا کائنات مرئی خب معروف است. ما وقتی که روز می شود آفتاب میبینیم، آسمان میبینیم، در روی زمین کوه ها را میبینیم، جنگل ها را میبینیم، دشت ها را میبینیم، دریاها را میبینیم. این چیزی امو کائنات یا مخلوقات مرئی هست. کائنات غیر مرئی مثلا از جمله زنده جان هایی که در جهان هست ولی ما نمیبینیم. مثلا فرشتگان هست، ما ایمان داریم که هستن ولی ندیدیم. جنیات یک جهان دیگری هست ولی ما ندیدیم. همچنان در بعد علمی چیزهاییست که ما او را ندیدیم ولی هست. مثلا شما ببینید یک میکروب یا ویروسی که از طریق میکروسکوپ ها چی می شود؟ دیده می شود، به چشم دیده نمی شود، به چشم عادی یا به چشم سر دیده نمی شود. او باید به مو شکل بزرگ شود تا او را دیده بتانیم. همچنان دوستان عزیز در رابطه به جهان و فضا مخلوقاتی است، کائناتی است که هست ولیکن انسانها تا حال به او دسترسی پیدا نکردن و یا ندیدن، ولی از بودنش ما منکر نیستیم. این چیزی بعد علمی در رابطه به مسائل جهان هست. بعد علمی در رابطه به مسائل جهان هست. مثلا در این آیه خداوند متعال فرمود که خداوند ذات است که 7 آسمان طبقه طبقه آفریده است. چی معنا؟ به این معنی است که یکیش بالای دیگری هست، یکی بالای دیگری قرار دارد. آسمان اول، 2، 3، 4، 5، 6، 7. مثل چی ورز دوستا؟ مثل طبقات پیاز ورز. اگر پیاز شما دیده باشین خداوند متعال این نبات به چه شکل زیبای آفریده است. پیاز مثلا یک طبقه است، بازو رو که دور کنین طبقه دیگری است، بازو رو دور کنین قسم طبقات مختلفی هست. آسمان هم به می شکل است. یک آسمان از بالایش آسمان دیگری است، همین قسم یکی فوق دیگری قرار دارد. علم یک چیز دیگری هم اضافه کرده است. این آسمان ها را یک طرف میگذاریم که حق است و هست و خداوند این را برای ما در قرآن بیان نموده است و پیامبر صلی الله علیه وسلم در شب معراج این 7 آسمان دید. علما که چیز دیگری اضافه میکنن که قبل از، یعنی گذشته از این 7 آسمانی که در جهان وجود دارد، دیگر طبقات دیگری هم هست که او را هم ما دیده نمیتونیم ولی علم او را کشف کرده است. بالای ما انسان ها یا بالای زمین همه قسم طبقات دیگری هم هست که خداوند او را به خاطر وظیفه خاصی آفریده هست. مثلا دوستان عزیز، دانشمندان فضاشناس میگویند که طبقه اول آسمان یعنی همون طبقه پایینی است که در اونجا موجودات زنده زندگی میکنن. اما طبقه پایینی یعنی اولین طبقه آسمان چی است که بالای زمین قرار دارد. همون طبقه پایین است از طرف بالا که در اونجا موجودات زنده زندگی میکنن. مثلا پرنده ها از مخلوقات خداوند هست. تمام پرنده ها که در روی زمین زندگی میکنن و از جمله مخلوقات خداوند هست. این پرنده ها در یک حدود معین حرکت میکنند، در یک حدود معین میپرند که طبقه اول از طرف پایین میگوین و از طرف بالا پایین ترین طبقه چی است؟ آسمان هست که در اونجا همه پرنده ها و دیگر مخلوقات زنده زیست دارن. این چیزی را در درس‌های گذشته به شکل تفصیل بیان کردیم دوستا.
و این طبقه اول که ارتفاع آن در وهله اول تقریبا به 16 کیلومتر می رسد. یعنی حدود این طبقه اول چقدر است؟ از زمین تا نهایت این طبقه چند مسافه چقدر است؟ میگه 16 کیلومتر میاد. یعنی در همین 16 کیلومتر که بالای ما قرار دارد، این طبقه اول آسمان است، بالای زمین یا بالای ما انسان ها، که در اونجا انسان زنده جان ها زیست دارن همانند پرنده ها. طبقه دومش چی است؟ طبقه دومش یعنی از این که بالاتر هست. این طبقه اول شد به نسبت ما اهل زمین. بعد از طبقه دیگری است که او را طبقه دوم میگوین. در اونجا خداوند متعال ذرات گوگردی را به صورت گاز آفریده است. ذرات گوگردی را به صورت گاز آفریده است. و این طبقه وظیفهش چیست؟ وظیفهش است که در بارور ساختن ابرها و تسهیل باران نقش اساسی را انجام میدهد. سبحان الله. همین ابری که از او باران میبارد توسط چیست؟ در طبقه دوم هست که خداوند متعال همین مواد در اونجا آفریده است تا سبب چی شود؟ سبب باروری ابرها شود و بعد از او باران ببارد بالای زمین. این چیزی طبقه دوم است که را هم در درس‌های گذشته خدمت شما او را چی کردیم؟ او را عرض کردیم. همچنان دوستان عزیز یک چیز دیگری هم در اونجا وجود دارد که او را لایه اوزون میگوین. لایه اوزون هم همون یعنی فیلتر است که خداوند متعال توسط ازمو اشعه فرا به نفس چی میکند؟ فیلتر میکند و هم اشعه مضره را در خود ذوب میکند یا او را دوباره رد میکند، یعنی که با طرف زمین حرکت نکند و همون اشعه مفید و یا کمترین از این اشعه فرا بنفشه به سوی زمین مفرستد تا سبب نابودی میکروب ها و ویروس ها شود. این وظیفه چیست؟ این وظیفه لایه اوزون هست که خداوند این را هم آفریده هست. لذا امروز اگر دیده باشین در خبرها هم دائم به اشاره میکنن که امروز در همین لایه اوزون سوراخ های ایجاد شده است. در نتیجه چی؟ در نتیجه گازهایی که در روی زمین انسان ها چی میکنن؟ یعنی آنقدر همین تکنولوژی یا فابریکه هایی که توسط از او گازهای بسیار خطرناک به طرف هوا یا فضا می رود، همین طبقه اوزون چی کرده است؟ میگه سوراخ ساخته. وقتی که سوراخ شود سبحان الله یعنی همون اشعه فرا به نفس مستقیم به طرف زمین می آید. وقتی که مستقیم آمد و فیلتر نشد در این لایه اوزون، بدون شک و سبب بیماری های جلدی قرار می گیرد. سبب بیماری های جلدی و دیگر امراض و بیماری ها که بسیار خطرناکتر است. طبقه سوم دوستا، این طبقه دوم بود. میگه طبقه سوم یعنی شبیه به یک تنور هسته‌ای است که درجه حرارت آن بسیار قوی هست. که درجه حرارت در اونجا بسیار قوی است. یعنی تقریبا این طبقه سوم شد. دو طبقه را خدمت شما عرض کردیم. طبقه سوم خداوند متعال به شکل در اونجا حرارت را آفریده است که همون اجرام یا سنگهای یا شهابها یا فلزاتی که از طرف آسمان به طرف زمین می آید، وقتی که در این طبقه برسد، این طبقه او را چی می کند؟ همین سنگها را ذوب می کند و او را به خاکستر مبدل می سازد. سبحان الله. یعنی درجه حرارت آنقدر قوی هست، شدید هست، وقتی که همین ستاره های کوچک یا سنگ ها یا شهاب ها طرف زمین حرکت می کند، وقتی که دی طبقه می رسد در اینجا مستقیما ذوب می شود و مبدل به خاکستر و غبار می گردد. یعنی از غبار جور می شود. لذا اگر شما دیده باشین در خبرها هم دائم میگن که یک سنگ بسیار بزرگ طرف زمین در حرکت است، اگر با زمین تصادم کرد شاید بسیار خطرات بزرگی را ایجاد کند. ولی از نگاه این خود چیز از یک تحقیق علمی است یا خبرهای
که علما او را انجام دادن و به اساس همین حرکت کونی که صورت میگیرد اونها این خبرها را بیان میکنن. ولی به این نقطه متوجه نیست درست است این سنگ طرف زمین حرکت کرده است، ولی در اونجا خداوند متعال طبقه را آفریده است که همین سنگ ها و همین ستاره های کوچک و همین شهاب ها را در خود ذوب میکند و مبدل به چی میشود؟ به خاک و به غبار و خاکستر میشود. یعنی زمین در او چی است؟ از او در امن هست. از او در چی است؟ در امن هست. طبقه چهارمش دوستا، این طبقه سیوم بود. طبقه چهارم یعنی همون لایه های هوایی است که همانند طبقه انصفور که دارای ذرات و ذرات باربر الکتریکی با قشرهای مختلفی در فاصله های 80 کیلومتر و بالاتر از طبقه ماگنتو صفر قرار دارد. این طبقه وظیفه‌اش چیست دوستا؟ این طبقه در شکسته شدن اتم های اکسیژن و نیتروژن نقش مهم را انجام میدهد. همین طبقه چهارم سبحان الله. یعنی هر قدر ما در همین بعد تحقیق بکنیم ببینیم که خداوند متعال چقدر وظایف بزرگی را برای همین مخلوقات داده است تا ما انسان ها زندگی آرامی داشته باشیم در روی زمین. ما انسان ها زندگی خوب بکنیم در چی؟ در روی زمین. این چیزی طبقه چهارم هست و باعث می شود که یکی از الکترون ها خود را از دست داده و یونیزه شده و دارای بار مغناطیسی گردد و این ذره های باردار دیگر ترکیب شده و همانند میلیون ها آینه در فضا عمل می کند. به این شیوه که امواج رادیویی را منعکس کرده و آن را برمیگرداند. سبحان الله. این تقریبا طبقه چهارم شد. اما طبقه پنجمش که از 1000 تا 65,000 کیلومتر از زمین دور هست. یعنی طبقه پنجمش چی است؟ از 1000 تا 65,000 کیلومتر از زمین چی است؟ میگه ادامه دارد. هوا به شدت و به افزایش ارتفاع کم میشود و در ارتفاعات بالا چی میشود؟ یعنی یافت میشود. این چی است؟ همون 5 طبقه است که علما او را بیان کرده است و همش به خاطر چیز؟ به خاطر حفظ و نگهبانی و ایمنی ما انسان ها و زنده جان هایی که در روی زمین هست خداوند ایره چی کرده است؟ ایره آفریده است. پس دوستان عزیز ما باید ایمان داشته باشیم که خداوند متعال این جهان به خاطر خدمت ما آفریده است و ما را به خاطر طاعت و عبادت خود آفریده است تا طاعت و بندگی خداوند را به شکل درست انجام بدیم و از بنده های مؤمن خداوند قرار بگیریم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.